خانم ها آقایان، همیهنان گرامی، بینندگان و شنوندگان ارجمند، به همه شما درود میفرستم. من حسین فرجی هستم و برنامه ایران آزاد رو حضورتون تقدیم میکنم. در کشور بلازده ما، در میهن بلازده ما همیهنان گرامی، که بختک جمهوری اسلامی 33 ساله بر اون افتاده، جز اولین کسانی که مورد خشم این رژیم قرار گرفتن و وحشیانه با اونها رفتار شد، نمایندگان رسانه‌های گروهی بودن، به خصوص برنامه سازان و گویندگان تلویزیون و رادیو. فراموش نمی کنیم که تقی روحانی، گوینده خوش صدا و خوش بیان رادیوی ایران، به وسیله اوباش حزب اللهی روبوده شد، در بیابانهای اطراف تهران توی مغزش زدن، فرقش رو شکافتن و زبانش رو بریدن. و یک اتفاق ساده باعث شد که تغییر روحانی نجات پیدا کرد و هنوزم زنده است، ولی قادر به صحبت کردن نیست و هرچی میخواد بگه می نویسه. بسیاری از روزنامه نگاران رو به جرم نوشتن مقالات اعدام کردن، از جمله امیرانی. بسیاری از گویندگان رادیو و تلویزیون رو یا مجبور به فرار کردن یا اخراج کردن و یا خانه نشین. از جمله اونها من بودم، نورالدین ثابت‌ایمانی بود، حبیب الله روشنزاده بود، فریدون فرهندوز بود، شهرام میریان بود، خیلی از بچه ها، ستار دلدار بود، ایرج گرگین بود، پیمان بود که استاد همه ما بود. همه اینا رو یا اخراج کردن یا فراری دادن و یا اینها دق کردن، مثل پیمان. ثابت ایمانی رو، همیهنان گرامی، من سالهای بسیار دور میشناسم. نوری، اونطور که ما صداش میکردیم، جوانی بسیار خوش قیافه، خوش صدا، از اون صداهای ماندنی، صدایی که همیشه گوش نواز بود. من شاید یکی از نزدیکترین گویندگان به نوری ثابت‌ایمانی بودم. همیشه با شوخی میکردم. توی خبر اکثر اوقات ما دو نفر با هم خبر میخوندیم. در برنامه دوی تلویزیون، حتی زمانی که از آلمان به عنوان مرخصی به تهران میرفتم، خواهش ایرج گرگین و خواهش بچه های خبر، از جمله فریدون فرندوس که اون موقع سردبیر کل بود و مدیر خبر شده بود بعدن، من با نوری میشستیم دوتایی خبر میخوندیم. در طول این روزهایی که، شبهایی که من با ثابت خبر میخوندم، خاطرات خیلی زیادی داشتم از شوخیهایی که بین من و ثابت رد و بدل میشد. ثابت همیشه میخندید. انسان بسیار والایی بود. من فکر نمی کنم اصلا ثابت دشمنی داشته باشه. هیچ وقت با کسی دشمنی نداشت. انتقاد می کرد ولی دشمنی نداشت. عاشقانه کارش رو دوست داشت و صداش جادویی بود، باور کنید. من چند تا صداست که هیچ وقت از گوشم بیرون نمیره. دلنوازی
این صداها. و همیشه آرزوم این بوده که ای کاش منم صدا مثل اینا بود. یکی پیمانه، یکی ایرج گرگینه، یکی نورالدین ثابت ایمانیه و یکی فریدون فرهندوس. همیشه عاشقانه صدای اینا رو دوست داشتم و وقتی که حرف می زدن دلم می خواست با همه وجودم صداهای اونها رو ببلم. نورالدین ثابت ایمانی عمیانان گرامی فراموش نمی کنم، در یک برنامه چون همیشه می خندید، من و نورالدین ثابت ایمانی و روشنزاده تو استودیو بودیم. روشنزاده خبرها رو پرت کرد رومیز و ثابت شروع کرد خندیدن. من سر به سر ثابت گفتم آخه این خنده داره، خبر کسی پرت میکنه. به من گفت تو نمیخندی جلو دوربین؟ گفتم هرگز، معلومه نمیخندم. البته ثابت جلو دوربین نمیخندید، فقط در حاشیه موقعی که دوربینا خاموش بود و اون کارهای عجیب و غریب میکرد. من همینطور که خبر میخوندم دوربین روی من بود، دیدم ثابت رفته زیر میز و کفش منو داره به زور از پام در میاره و در اون حالت من باورم نمیشد که من رو ایر هستم و ثابت یه همچین شوخی داره با من میکنه. هر کاری میکردم ول نمیکرد و بعد ناچاری سنجاقی که روی میز بود سنجاقو به دستش زدم و بعد ثابت آمد بیرون، آمد رو صندلیش نشست. اما این حرکت ثابت چنون من رو به خنده انداخته بود که اصلا دیگه نمیتونستم جلو دوربین حرف بزنم. ثابت ایمانی همیهنان گرامی از بچه هایی بود که همیشه دلش میخواست در محیط کار کارها صمیمانه انجام بشه و کارها پیشرفت بکنه. امکان نداشت خبری رو متوجه نشه و بیاد جلو دوربین بخونه. بدترین خطها رو اون زمانی که اجبار داشت، دیگه فرصتی نبود برای تایپیستا که خبر رو تایپ بکنن، نوری میگرفت این خبرها رو و در برابر دوربین میشست و میخوند، چیزی که ما هیچ کدوم جرأت نداشتیم. همکاری ثابت ایمانی با تلویزیون کانال 3 شروع شد و من وقتی که قیافه جذاب ثابت ایمانی و حبیب الله روشنزاده رو در تلویزیون ثابت پاسال می دیدم، واقعا دلم می خواست به جای اونا بودم. اون موقع عاشق کار رادیو و تلویزیون بودم. امشب در برنامه، در قسمتی از برنامه با حبیب الله روشنزاده صحبت می کنم در مورد ثابت ایمانی، یه چند دقیقه دیگری، حدود شاید یک رابع دیگه. امروز صبح وقتی که من خبر در گذشت نورالدین ثابت ایمانی رو شنیدم، نه اشکی ازم ریخته شد و نه میدونستم باید چه کار بکنم. یادم یه شب برنامه همیاری بود اینجا و فرشته و ماریا و بچه ها اینجا بودن و یه بیننده روی خط تلفن از من پرسید که آقای فرجی از ثابت ایمانی چه خبر دارید؟ و من نتونستم در برابر دوربین حرف بزنم چون چنون بغضی گرفتم و نمیدونستم چی بگم. این خبر خوبی نبود به مردم بگیم که ثابت ایمانی، آقای خبر، این صدای جادویی سرطان مغز گرفته. من هیچ وقت نخواستم بگم. دو دفعه بیشتر دیدن ثابت نرفتم.
امروز صبح ضیا آتابای حرف جالبی زد. گفت آدم همیشه وقتی یه نفر در اوج میبینه دوست نداره در یک شرایط اضطراری در حالی که او بیماره و اون تصورات قشنگ رو راجبش داشته او رو در اون حالت ببینه. من هر دوباری که نوری رو دیدم ساعتها اشک ریختم، به خاطر اینکه فکر کردم ما در کشوری زندگی میکنیم که انسانهای شریف زیادی قدر شناسن برعکس دولت هامون. هرچند اگر این امکانات رو رژیم جمهوری اسلامی برای همه ماها فراهم میکرد هیچ کدوم حاضر نبودیم با این رژیم ددمنش خونریز عقب افتاده متحجر همکاری کنیم، و اینو من از قول همه همکارانم میگم. ثابت در خارج از کشور خیلی زجر کشید، همه ما برای اینکه بتونیم در یک شرایط عادی قرار بگیریم، همه همیهنانمون، نه فقط کسانی که در تلویزیون و رادیو بودن، خیلی صدمه کشیدن. منتها فرق ما با دیگران این بود که ما دوست داشتیم درست در همون رشته‌ای که کار می کردیم ادامه بدیم. چرا؟ برای اینکه اعتقاد داشتیم و داریم و خواهیم داشت که ما یه رسالتی به عهده داریم، و اونی که از تجربیاتمون، از اندوخته‌های فکریمون برای امید دادن به مردم میهنمون استفاده کنیم. من بازنشسته صدای آلمان شدم، میتونستم برم یه گوشه بشینم کتاب بخونم، اصلا کاری به کار سیاست دیگه نداشته باشم، کاری به کار خبر و تلویزیون و رادیو نداشته باشم، ولی احساس کردم من یه رسالتی هم به عهده دارم. من 47 سال تجربه کارای تلویزیونی، رادیویی و مطبوعاتی دارم. بنابراین یه گوشه نشستن و سکوت کردن در شأن کارای ما نیست، همونطور که ثابت هم همینطور بود. 4:30 صبح ثابت بیدار میشد و تا پاسی از شب کار میکرد. فقط مسئله مالی نبود، عشق بود، عشق به میهن، عشق به کار و عشق به این که این میهن بلازده ما از دست روزخانها و ملاهای متحجر و خونریز و جانی به در بیاد و فردای روشنی برای ملت ما به وجود بیاد. من امروز صبح وقتی که مژده حبیبی رو دیدم نمی‌دونستم چی کار بکنم. تا همین الانم که با شما صحبت میکنم نرفتم طرفش. به کی باید تسلیت گفت؟ به لیلا و سیامک و همسر گرامی ثابت، یا به همه ما، یا به مردم ایران که صحبت‌های ثابت به اونا امید میداد؟ صبح در برنامه علیرضا میبودی همکارم قسمتی از یه برنامه‌ای که ثابت اجرا کرده بود گوش میکردم. باور کنید اصلا آدم نمیدونست چی کار باید بکنه. این صدای آسمانی، این صدای زیبا. من اصلا دوست ندارم راجع به ثابت مرثیه خوانی کنم. ثابت ارزشش رو مردم ایران میدونه. در همین چند ساعتی که این اتفاق افتاده، این تلفن‌های پارس و تلفن‌های همه ما آنی از حرکت نایستاده. این نشانه قدر شناسی مردمه. از تمام دنیا به پارس دارن تلفن میکنن و تسلیت میکنن. همه بغض گرفتن، همه ناراحتن. دیگه اینجا مسئله سلطنت طلب و کمونیست و ملی و چپ و راست نیست. اینجا میهنه، مردم ایرانه.
و یه گوینده‌ای که متعلق به همه بود، برنامه سازی که متعلق به همه مردم میهن ما بود. همیشه خبرهای درست میگفت، خبر مشکوک رو دوربرش نمیرفت و با اون صدای زیبای آسمانیش حرف میزد. بنابراین واقعا من نمیدونم به کی باید تسلیت گفت، به خودم، به همکارانم، به خانوادم، به مردم میهنمون. یک بار با ثابت صحبت میکردم، گفتم ثابت اوضاع رو چی میبینی؟ آیا ما محکوم به مرگیم در خارج از کشور؟ گفت نه، اینا نمیتونن با این ظلم ادامه بدن. ولی ای کاش ثابت و همه اونها که آرزوی ایران آزادی رو داشتن زنده میموندن و این روز رو میدیدن. من اطمینان دارم که این روز فرا خواهد رسید، زیاد دور هم نیست. هیچ رژیم جل، هیچ حکومت خونریز و جلادی نمیتونه به زور اسلحه و چماق و شکنجه و مرگ مردم یک کشوری رو وادار به سکوت کنه، اونم مردم میهن ما با 7000 سال تاریخ. امکان نداره. ما روزهای بد بسیار در تاریخمون داشتیم، دوران بد بسیار داشتیم، سلاطین خونریز داشتیم، جلاد داشتیم. ما حملات بسیار وحشیانه دیدیم از مغول و تازی ها و نمیدونم ترکان و همینطوری برین جلو، ولی همه اینها رو پشت سر گذاشتیم و میهنمون رو حفظ کردیم. مشکل زمانی است که اراده ملی به وجود بیاد و این صبری که مردم ما دارن، این صبر رو دارن، شدائد و مشکلات و نمیدونم ناراحتی ها رو تحمل میکنن و ناگهان در میان ناباوری یهو قیام میکنن. در طول تاریخ این حرکت بوده در ایرانیا. دلم میخواد با حبیب روشنزاده صحبت بکنم، همکار قدیمی خودم، همکار قدیمی ثابت ایمانی، آقای ورزش، همونطور که ثابت آقای خبر بود، کسی که از همه ما بیشتر با نوری ثابت ایمانی همکاری داشته از کانال 3. دوتا چهره کاملا شاخص، دوتا چهره جذاب که هر کدومشون در کار خودشون خبره بودن، ورزیده بودن و بی همتا. آقای روشنزاده گرامی، درود بر شما. درود بر شما، سلام بر شنوندگان و بینندگان تلویزیون پارس. همیهنان گرامی، من و همه همکارانم به حبیب روشنزاده ایرج میگم. اسمش ایرج روشنزاده است. من اصلا زبانم پیش نمیره به روشنزاده بگم آقای روشنزاده یا او به من بگه آقای فرجی. دلم میخواد در این ساعت همونطوری که همیشه روشنزاده رو صدا میزدم باش صحبت بکنم. ایرج جان، میدونم ساعت خوشی نیست که دارم با تو صحبت میکنم. امروز صبحم وقتی که زنگ زدم بهت دیدم چقدر دگرگون شده ای، چقدر ناراحتی، ولی چیکار میشه کرد؟ من در برنامه هم گفتم شاید با قدیمی ترین دوست نوری ثابت ایمانی و همکارش، گفتم ایرج روشنزاده است. میشه ایرج جان بگی که چه زمانی شما همکاریتون رو با هم شروع کردین؟ از شبت زورت، من کار رسمی بود در مهر ماه 1337 شروع کردم
و از پایین ترین در حقیقت بگم درجه گویندگی که همون اعلام برنامه هست در تلویزیونی و رادیو که خود شما هم میدونی. و بعد ثابت ایمانی هم حدود 7-8 ماه بعد در خرداد یا تیر ماه 1338 با این اختلاف با هم شروع کردیم. من 7-8 ماه زودتر از ثابت شروع کردیم و ثابت ایمانی البته در کار تلویزیون در تلویزیون ثابت بعدش همکاری داشت با هوشنگ محمودی که یک مسابقه هوش رو اجرا میکردن و این همکاری هم ادامه پیدا کرد. من از تلویزیون رفتم، ثابت هم بعد از مدتی رفت و به وزارت اطلاعات اون زمان پیوستیم، وزارت اطلاعات جهانگردی دوران شاه، نه وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی. بله. و او در رادیو ایران مشغول به کار شد، من رفته بودم اونجا گزارشگر بشم، گزارشگر ورزشی بشم، نشد، منو گزارشگر سیاسی کردن توی بخش روزنامه گویا و خبرگزاری پارس. و اونجا هر دومون در یه واحد باز هم با هم همکار بودیم در واحد رپورتاج ها، چون ثابت هم رپورتاج هایی که تلویزیون رادیو داشت در اون زمان که یه بخش مستقیم بود، مراسمی بود فرض بکنید در دانشکده افسری سردوشی میدادن یا مراسم دیگه ای در نقاط مختلف کشور، ثابت هم میرفت برای بخش مستقیم. به هر حال تو اون واحد هم با هم همکار بودیم و این همکاری ادامه داشت تا زمانی که تلویزیون ملی تأسیس شد و ما هر دو با هم اومدیم به تلویزیون ملی و تا روزی که من باستی بگم که این بهمن انقلاب بر سر ملت ایران و اون مملکت افتاد با هم همکار بودیم و هر دو هم اومدیم به خارج از کشور بعد از چند ماه و در لس‌آنجلس جو که دیگه میدونید ثابت در چندین تلویزیون سردبیری میکرد و یکی از واقعا من باید بگم از گویندگان استثنایی تاریخ گویندگی هست در ایران با اون صدای پرتنینش و اسم ماندگارش. الان داشتم فکر میکردم که از اون نسل ما، نسلی که تلویزیون رو شروع کردیم، همه رفتن، ایرج گرگین رفت، ایرج کیایی رفت، جواد بنایی رفت، ثابت هم که متاسفانه رفت و من موندم. خلاصه حالا که اسرائیل بیاد دخل بنده رو بگیره نمیدونم. به هر حال ثابت ایمانی، من بایستی بگم که یکی از خصوصیات خوب ثابت ایمانی این پایبندی به پرنسیپ و اصول کار بود. خیلی در کار حرفه‌ای توی این مسئله رادیو و تلویزیون مهمه که شما به اصول و پرنسیپ پایبند باشید. حتما با اخلاقی بود و مؤدبی بود، احترام دوست و همکار همیشه داشت، آروم بود، کمتر کسی عصبانیت ثابت رو میدید. خودت باش همکاری کردی، میدونی که چه آدم آزاده‌ای بود. و خلاصه ما یک دوست خوب و یک همکار خوب و یک اسطوره رو در کار رادیو تلویزیون از دست دادیم. ایرج جان، من همه حرفایی که زدی همه رو قبول دارم، برای اینکه خودم پا به پای تو شاهد بودم در تلویزیون ملی ایران، حداقل که ثابت چگونه بود و چه صمیمیتی با دوستان داشت. ثابت علاوه بر کار گویندگی در تلویزیون و رادیو، ایرج جان کارهای دیگه هم میشه که همپای این انجام میداد، درسته؟ بله، در چیز در خارج از سر کار آرشیو رادیو تلویزیون، اولا یه دفتر تبلیغاتی داشت که آژانس تبلیغاتی بود برای تبلیغات تجارتی و آگهی های تجارتی در رادیو تلویزیون و مطبوعات، با این فیلم تهیه میکرد، فیلم های تبلیغاتی تهیه میکرد و از تلویزیون ها پخش میکردیم در این آژانسش. یعنی شما فرض بکنید که صاحب یک کالای بودید، صاحب یک مؤسسه بودید، میامدید و دفتر ثابت ایمانی سفارش یک فیلم تبلیغاتی میدادید و او براتون میساخت و در تلویزیون پخش میشد. کارهای گویندگی دیگری هم میکرد، از جمله با هنرهای زیبای اون زمان. هفته یک بار شما اگر یاد باشه در سینماها قبل از شروع فیلم سینمایی اخبار ایران رو نشون میدادن. گویندگی اون فیلم ها رو ثابت ایمانی به عهده داشت که از طرف اداره هنرهای زیبا وزارت فرهنگ و هنر تهیه میشد. اینا کارهای جنبی ثابت بود که انجام میداد. ایرج جان، من فکر میکنم به همین دلیل بود که ما همه خب استخدام رسمی تلویزیون ملی ایران بودیم، من، تو، نمیدونم، فریدون فرهندوز، قندهاریان، بقیه بچه‌ها میریم، ولی ثابت هیچ وقت حاضر نشد که به استخدام رسمی تلویزیون در بیاد، بلکه قراردادی کار میکرد. به همین دلیل بود فکر میکنی؟ به دلیل، بله، نه به دلیل این بود که این گرفتاری کاری
شرکت خودشو داشت، ما دفتر خودشو داشت و میخواست به اونجا برسه. این که فقط در تلویزیون به صورت قراردادی کار میکرد و که نیم وقت باشه در حقیقت، تمام وقت نباشه. همین وضعیت رو مثلا همکار پیشکسوت من عطا بهمنش داشت، او هم با تلویزیون قراردادی کار میکرد، با رادیو تلویزیون و کارمند رسمی نبود. خیلی از رفقا و همکاران ما اینجوری بود. ایرج جان بسیار سپاسگزارم ازت. میدونم خیلی گرفتاری داشتی با وجود همه این مشکلات کاری که داری و با ناراحتی که از این خبری که صبح شنیده بودی داشتی، لطف کردی محبت کردی اومدی در برنامه. خیلی سپاسگزارم ازت. من از شما متشکرم و اجازه میخوام که به خانواده محترم ثابت ایمانی و همه اهل رسانه و همه مردم ایران و همه کسانی که با صدای ثابت ایمانی بزرگ شدن و خاطره دارن تسلیت عرض کنم. سپاسگزارم ازت ایرج جان. مرسی. خب عمیانان گرامی، این صحبت های یه همکار قدیمی من و نورالدین ثابت ایمانی بود، حبیب روشنزاده یا به قول ما ایرج روشنزاده، که در مورد نوری ثابت ایمانی صحبت کرد. من خیلی از همکاران دیگرم بودن که دلم میخواست میآوردم در برنامه امروز باشون صحبت میکردم، از جمله فریدون فرهندوز و بقیه همکاران، ولی میدونم همه اونها همون حرفی رو میزدن که من گفتم، همون حرفا رو میزدن که علیرضا میبودی گفت، مجده حبیبی گفت، امیر شجره گفت و همه یه کسانی که نورالدین ثابت ایمانی رو میشناختم. تسلیت میگم به همه همیهنانم، همه ایرانی ها. تسلیت گفتم و بازم تکرار میکنم به لیلا، به سیامک، به همسر نورالدین ثابت ایمانی، به مجده حبیبی، همکار بسیار نزدیک نورالدین ثابت ایمانی، و به همه همکارانم. چی میشه گفت؟ عمیانان گرامی، خیلی ضربه بودی فوت نورالدین ثابت ایمانی برای همه همکارانم، برای همه کسانی که در این تلویزیون من صبح آمدم قیافه های بسیار ناراحت کننده و خرد شده شونه دیدم. یک محیط بسیار غم انگیزی الان در تلویزیون پارس است و مجبوریم که به برنامه‌مون ادامه بدیم، چاره ای نیست. امروز عمیانان گرامی، رئیس مجلس خبرگان رهبری آقای مهدوی کنی پس از اینکه مقدار زیادی از رئیس روزخانها تعریف و تمجید کرده، گفته که چون میدونید امروز 12th اجلاس مجلس خبرگان بود، من آخر هفته در سان دیگو بودم در سمینار بنیاد فرهنگی مهرگان که آقای مهندس فیروزی و همسر نازنینش و همکارانش 10th سمینار رو برگزار کردن. خیلی باشکوه، خیلی خوب و بحث‌های بسیار جالب هم صورت گرفت. اما چند نکته از این سمینار رو من یادداشت کردم. یکی از این نکات که خیلی به دل من نشست، سخنرانی دوست قدیمی خودم پرویز دستمالچی بود. پرویز دستمالچی رو همه شما میشناسید، همینانی کسی بود که در رستوران میکونوس زمانی که این اوباش رژیم با کمک حزب اللهیای لبنان آمدن و سران حزب دموکرات رو و چند نفر از فعالین سیاسی رو ترور کردن، پرویز دستمالچی روبروی این رهبران حزب دموکرات نشسته بود و وقتی که تیراندازی شروع شد او ناخودآگاه زیر میز رفت و زمانی که به اصطلاح تیر خلاص می‌زدند، یکی از این جیرانی‌های حزب اللهی که از لبنان اومده بود با کمک اراذل اوباش رژیم تیر خلاص می‌زد که خیالشون تخت و راحت باشه که اینا رو کشتن، بله، پرویز دستمالچی، همین تصویری که الان می‌بینی، او هم زیر میز بود. کافی بود یک اشتباه بشه و یه نفرم تیر خلاص بزنه به
پرویز دستمالچی، همین چهره‌ای که می‌بینید. حالا پرویز دستمالچی راجع به این رژیم مندرآوردی جمهوری اسلامی بحث بسیار جالبی رو مطرح کرد و اون بحث این بود که در یک کشوری مثل آفریقای جنوبی سیاها و سفیدها بودن، یعنی تبعیض نژادی، ولی در میهن ما 9 تا، درست شنیدید، 9 تا تبعیض وجود داره. تبعیض بین مردا و زنا، تبعیض بین خودیها و ناخودیها، تبعیض بین مسلمانان و به اصطلاح مسلمانان شیعه و سنی، تبعیض بین شیعیان، تبعیض بین مردم خودی طرفدار رژیم و ملاها، تبعیض بین آخوندها و آخوندها. همه اینها رو پرویز دستمالچی به زیبایی ترسیم کرد، این تبعیضا رو، و گفت خلاصه صحبتش این بود که این رژیم 150 نفر مولای به اصطلاح خودش مجتهد رو برتر از همه مردم ایران دونسته و اینا رو چپونده توی یک مجلسی به اسم خبرگان، مجلس چرتیا من میگم، و اینا هستن که تشخیص میدن کی باید رهبر مردم ایران باشه و کی باید فرمان روایی کنه بر اون میهن بلازده ما. بس خیلی جالبی بود، گفت هر آخوندی هم تازه نمیتونه بیاد بره تو این خبرگان. و این تبعیضا رو یکی یکی شرح داد و من دیدم عجب جالب این بحث، و خواهش کردم از پرویز دستمالچی که در برنامه های آینده بیاد راجع به این تبعیضها صحبت کنیم، چون لازمه همه همیهنان ما بدونن این تبعیضها رو و آگاهی داشته باشن راجع بهشون. حالا این مردک مهدوی کنی که میدونید همه شما در مسجد مروی پیش نماز بود، مدرسه مروی و مسجد مروی، زمانی که رجایی و باهنر و اینا رو کشتن، ترور کردن در ایران، این مردک مهدوی کنی یه مدتی شد نخست وزیر، یه مدت چند ماهی شد نخست وزیر. یادمه که در اون موقع یکی از این پرسیده بود که حضرت آیت الله مهدوی کنی، آیا شما حالا که در مقام نخست وزیری قرار گرفتید احساس نمی کنید ممکنه کمبودی داشته باشید؟ گفت نه، چه کمبودی؟ من یه پیشنماز خودش کن مسجد مروی بودم، انقلاب شکوهمند اسلامی شد، امام فرمودن شما مکلفی که بری بشی وزیر کشور و من شدم. هیچ آگاهی هم نداشتیم هیچ کدوم ما، نه آقای رئیس جمهور، نه رئیس مجلس، نه هیچ، نه امام، هیچ کدوم، ولی یاد گرفتیم، یاد گرفتیم. و من در وزارت کشور، البته میدونید که ایشون قبل از اینکه وزیر کشور بشه رئیس کمیته ها شد و بعد چه جنایتایی در زمان ریاست کمیته های همین مردک مهدوی کنی اتفاق افتاد تا بالاخره اومد شد وزیر کشور و بعدم شد نخست وزیر. ولی همیشه بعد از این دوران نخست وزیریش این پشت پرده بود. ما آخوندهایی داریم که پشت پرده هن و از اون پشت هدایت میکنن. این مهدوی کنی یکی از اونا بود، ولی عضو مجلس خبرگان هم بود، رئیس دانشگاه امام صادق هم هست، نمیدونم امام صادق چیه، نه اینا که مقدار بسیار زیادی از زمین‌های اطراف این دانشگاه رو ایشون و فرزندان گرامیشون آقازاده‌ها بالا کشیدن. این چیزایی که در خود اصولگرایان رو لو دادن همدیگر رو، احمدی نژاد با اینا چپ افتاده، اینا رو همدیگر لو دادن، وگرنه ما که نمیدونستیم. حالا این مردک رو بعد از این که رفسنجانی مورد خشم
رئیس روزخانها قرار گرفت و کم کم گذاشتنش کنار. خودی بی بصیرت اون مردک گفت، رهبر روزخانها، گذاشتنش از نماز جمعه، نمیدونم ریاست خبرگان، اینا همه کنار، این مهدوی کنی رو آوردن در مجلس خبرگان. اما رفسنجانی در مجمع تشخیص مصلحت نظام گذاشتن، چون چرخ پنجم درشکه بود. اما در اینجا چون خطر این بود که اگه یه زمانی به امید خدا یکی از این رهبران از جمله رئیس روزخانه سکته کردن، دار فانی رو ودا گفتن، اون کسی نباشه که در رأس خبرگان باشه و یه نفر دیگر رو بیاره از غیر از آقازاده رئیس روزخانه قرار بده. این مهدوی کنی رو آوردن که چاکر مطلقه، چاکر مطلق. امروز هم گفته بیانات مقام معظم رهبری در کنفرانس غیر متعهدها به قدری جذابیت داشت که همه تعجب کرده بود. میگه که حضور مقام معظم رهبری در این اجلاس، این مرده که مهدوی کنی میگه، و بیانات ایشان برای ما مسئله پر افتخاری بود. و ایشون تصریح کرد، یعنی همین مهدوی کنی، امیدواریم از این حادثه مبارک، یعنی برگزاری اجلاس عدم تعهد در تهران، ملت و دولت ما بتواند به خوبی از آن استفاده کنید. وی همچنین با بیان اینکه اجلاس عدم تعهد در ایران به خوبی برگزار شد و موفق بود، تصریح کرد برگزاری این اجلاس موجب عزت ما بوده است و با وجود تصور دشمنان مبنی بر اینکه ایران منزوی شده است، برگزاری این اجلاس با حضور نمایندگان حدود 120 کشور در تهران نشان داد که نظام جمهوری اسلامی ایران منزوی نشده و این حادثه بزرگترین واقعیتی است که اگر دشمن آن را نخواهد قبول کند بی انصافی کرده است. بعدم حرف احمقانه میزنه، میگه که اگر چنانچه در این اجلاس یه عده آمدن حرفای دیگه ای زدن، این دلیل این نیست که ما حرفای اونا رو قبول داریم. منظورش البته میدونی که آقای مرسیه، منظورش خیلی از این سخنران ها هستن که آمدن زدن زیر عمامه روزخان ها در ایران و برگزاری این کنفرانس عدم تعهد رو در تهران نه نشانه قدرت و قوت جمهوری اسلامی، بلکه نشانه از تشتت در دنیای اسلام و جهان سوم گفتن. از جمله وزیر خارجه بحرین که با اعتراض رفت، از جمله خود آقای مرسی که فقط 3 ساعت در تهران ماند. اینا نشانه های این بود که برعکس گفته این مردک مهدوی کنی، کنفرانس تهران موفق نبود، چون حتی تحمل سخنرانی بعضی از نمایندگان از جمله آقای مرسی، از جمله آقای بانکیمون نداشت. بانکیمون اومده رفته پیش رئیس روزخانه‌ها، از نقض حقوق بشر در ایران صحبت کرده، از زندانی بودن عده زیادی از نمیدونم فعالین حقوق بشر صحبت کرده، از مطبوعاتی‌هایی که در زندان هستن صحبت کرده. و بعد آقای علی اکبر ولایتی، دکتر علی اکبر ولایتی که پزشک اطفال هست و 13 سال وزیر خارجه جمهوری اسلامی بود، ایشون گفته که وقتی که آقای بانکیمون اومد خدمت مقام معظم رهبری، گفت مقام معظم رهبری، یعنی اینو بانکیمون گفته، شما که رهبر مسلمانان جهان هستید و قدرت و نفوذ بسیار دارید، در مورد سوریه ما رو راهنمایی کنید. بلافاصله دفتر آقای بانکیمون گفته همچی حرفایی نزده ایشون. آقای بانکیمون در مقامی نیست که بیاد برای آقای رئیس روزخانه‌ها تعیین کنه که مقام معظم رهبری، شما که رهبر مسلمانان جهان هستید، همچین خبرایی نیست. بعدم آقای مرسی هم که شنیدی تو سخنرانیش دست برده، اون میگه سوریه، اینا میگن بحرین.
اون میگه حکومت جنایتکار سوریه، اینا میگن حکومت جنایتکار بحره. و بعد میگن اشتباه در ترجمه. فقط همین. در حالی که فقط همین نبود، در خیلی از سخنرانی مرسی این آقایون دست بردن. حتی اینا نتونستن یک کنفرانس بدون دردسر در ایران با اون همه خرج، با اون همه بریزو به پاش ایجاد کنن. در همین مورد صحبت میکنم با مسعود، دکتر مسعود نقره‌کار همین، در مورد کنفرانس غیر متحد ها. دکتر نقره‌کار عزیز، درود بر شما. محترم برنامه‌تون. آقای دکتر نقره‌کار عزیز، این بررسی قطعنامه پایانی کنفرانس غیر متحدها در تهران مسئله بودی که همین آقای مهدوی کنی هم بهش اشاره کرده، خیلی با افتخار از این قطعنامه نام برده و موفقیتی که در برگزاری کنفرانس بود. میخواستم در این مورد برگزاری کنفرانس و این قطعنامه پایانیش نظر شما رو بپرسم. بله، اطلاع دارید که یک بیانیه یا قطعنامه 11 ماده‌ای برحال در پایان این اجلاس منتشر شد به عنوان بیانیه و قطعنامه اجلاس 16 اجلاس کشورهای غیر متحد. این قطعنامه واقعیتش این است که درونش یک سری از نکاتی که خواستای حکومت اسلامی هست گنجونده شده، اما یک سری مسائلی هم درون این قطعنامه هست، بندهایی هست که در واقع اصلا جمهوری اسلامی و خیلی از این حکومت‌هایی که در این اجلاس شرکت داشتن رابطه‌شون با این بندها از قطعنامه مثل رابطه جن و بسم الله خواهد بود و بوده تا به حال. خب این قطعنامه سخنانی توش هست مثل این که مثل این سخن و این بند که برانند که نظامی شکل بگیره برای مدیریت مشترک جهانی، همون توهمی رو که آقای احمدی نژاد قبلا شخصی داشت و در مورد حکومت اسلامی داشت و فکر میکرد که حکومت اسلامی این مدیریت جهانی رو به عهده گرفته و یا باید به عهده بگیره، الان خب فکر میکنم ایشون درمان شده، یه مقداری این توهمش کاهش پیدا کرده و اینو به اصطلاح تسریش داده به کل کشورهای غیر متحد. خب این خود این یه بند نشون میده که این مجموعه مقداری کسانی که این قطعنامه رو نوشتن و یا این قطعنامه رو تایید میکنن نسبت به خودشون یه مقداری متوهم هستن، این که این مجموعه کشورهای در حال توسعه با این وضعیتی که دارن یک نظامی رو شکل بدن که مدیریت مشترک جهانی رو به عهده بگیره. یکی از بندها در واقع این هستش که به گمان من بند متوهمانه است. بندهای دیگری داره در مورد فلسطین که فی الواقع اینها به آقای مرسی ایراد می‌گرفتن در امر سوریه شما دخالت نکنید و این دخالت در امور داخلی کشوره، ولی یک بند خود همین قطعنامه دخالت در امور کشور فلسطین و اسرائیل هست که میدونید به عنوان رژیم صهیونیستی همون به اصطلاح ادبیات و فرهنگی که حکومت اسلامی میخواسته تونسته تو این بند پیاده کنه و محکوم کردن اسرائیل تو این رابطه. بندهای دیگه ای هم در رابطه با مسائل هسته‌ای، مسئله تحریم و اینا عنوان شده، اما مهمترین بندهایی رو که در این بیانیه هستش اون بندهایی است که برمیگرده به مسئله حقوق بشر که من در برنامه قبلی شما اشاره کردم که یکی از ویژگی‌های پر اهمیت این نشست اصلا و حضور آقای بانکیمون و صحبت‌هایی که کرده اهمیت دادن به مسئله حقوق بشر است. علی‌رغم اینکه تلاش می‌شد در حاشیه مطرحشه، ولی به نظر می‌رسه اصلا کشیده شده به متن ماجرا. و توی این قطعنامه ما می‌بینیم البته تلاش شده در قطعنامه صحبت از تنوع ارزش‌ها و نظرها میشه و احترام گذاشتن به تنوع ارزش‌ها و نظرها و حتی صحبت از این میشه که نباید تحمیل تک فرهنگی یا مدل‌های خاص سیاسی دینی و این مسائل و این کشورها در جامعهشون به هر حال مرئی بکنن داشته باشن، صحبت از احترام به تنوع
فرهنگی در یک ابعاد گسترده و حقوق و ظرفیت زنان میشه، یعنی یک سری مفاهیم حقوق بشری. منتها باز هم ما میبینیم که تلاش میکنن به ویژه جمهوری اسلامی که در این بندها بگنجونه که صحبت از حقوق بشر وقتی میشه میباید ویژگی های فرهنگی، مذهبی، اجتماعی، تاریخی و سیاسی هر کشور رو در نظر گرفت. و خب خود این میدونید از اون به اصطلاح حاشیه‌هایی است که به قول معروف خیلی آب ور میداره. الان حکومت اسلامی میگه من حقوق بشر رو قبول دارم، ولی میگه حقوق بشر اسلامی و شرایط جامعه ما به گونه ایست که ما برداشتمون از حقوق بشر این است. یک همچین بندی رو گنجاندن و یا بحثایی رو مثل تروریسم دولتی و تقبیح تروریسم، آپارتاید یا نجات پرستی، میدونید اینها مسائلی است که برای جنبش عدم تعهد یا اجلاس کشورهای غیر متعدد متعهد بحثای جدیدی است نسبتاً. بله. بلدش هم این هستش که واقعیتش اینه که این اجلاس ها و این جنبش اون فلسفه وجودی اولی خودش از دست داده. بله درست. بنابراین هیچ چاره ای نداره که هم در شکل و هم در محتوا اگر بخواد به فعالیت خودش ادامه بده یک تغییراتی ایجاد بکنه. و خب مسئله حقوق بشر و بحث راجع به حقوق بشر و نجات پرستی و به هر حال مفاهیم مثل تبعیض نژادی و اینا بحث‌های اساسی است که امروز مسئله اصلی جامعه ما هست. اتفاقا بحث تبعیض نژادی رو هم مطرح میکنن تو این بندها که خب خود حکومت اسلامی میدونید که یکی از کسایی است که با برتری طلبی دینی و مذهبی که در جامعه ما داره اصلا خودش تجلی یک نوع تبعیض نژادی در این مفهوم برتری طلبی دینی هستش. به هر حال منظور من این است که این قطعنامه یک مجموعه هستش که یه نکات تازه‌ای رو مطرح میکنه، نکات تازه‌ای توش هست، ضمن اینکه جمهوری اسلامی هم با این به هر حال فیل هوا کردن و مخارج و این گندگویی‌هایی که میکنه و ما شاهدش هستیم تلاشش این بوده که خواستای خودش هم در این قطعنامه بگنجونه. به نظر میرسه اون طور که هدف جمهوری اسلامی بوده برآورده نشده واقعیتش به گمان من. قطعنامه اگرچه دارای ضعفایی است ولی نکاتی رو داره که همونطوری که گفتم با خواستای حکومت اسلامی چندان خوانایی نداره. دکتر نورکار، این همونطور که من هم دیشب در برنامه‌ام گفتم و هم امروز یه اشاره مختصری کردم، ببینید به قدر این برگزاری این کنفرانس غیر متعهدها در تهران با وقایع گوناگون روبرو شد که حتی حیرت خیلی از کسانی که در خود این رژیم هستن اونا رو هم برانگیخت. از جمله من دیروز در تابناک نگاه میکردم اعتراض کردی که آخه این چه حرکتی بود شما کردید، چرا حرفای مرسی رو عوض کردید؟ اما در مورد دکتر ولایتی البته این کار رو نکردن. شما میدونید که همین الان گفتم اتفاقا در برنامه بله. که ایشون هم از قول آقای بانکیمون دروغ گفت. بعدم حالا امروز دیدم در تابناک متن سخنرانی متن صحبت‌های ایشون رو به انگلیسی برداشته نوشته، بعد ترجمه فارسیش هم گذاشته که اتفاقا یکی از خوانندگان مچشون رو گرفته نوشته شما در همین ترجمه که گذاشتید باز اینجا هم غلط گذاشتید. دفتر آقای بانکیمون بلافاصله تکذیب کرده صحبت‌هایی که اینا از قول آقای بانکیمون گفتن، از جمله اینکه گفته مقام معظم رهبری شما که رهبر مسلمانان جهان هستید و دارای اعتبار هستید، همونطور که نمیدونم در مورد افغانستان و عراق این کارا رو کردین، حالا در مورد سوریه هم بکنید. واقعا اینا رو شما شکست میدونی یا پیروزی اینا میدونی؟ ببینید این کاری که حکومت اسلامی با این سخنرانی ها و این گفته ها میکنه برای ماها که نباید واقعیتش غیر مترقب باشه. این حکومت ماهیتا این هست و 33 سال 34 سال در جامعه ما داره این کاره میکنه. منتها اون چیزی که خب به گمان من یک ارزش روشنگرانه در سطح بین المللی داره، لااقل در سطح بین المللی الان بیشتر متوجه میشن که آقا این حکومت یه حکومت عوام فریب و دروغگوه. هیچ ادعایی هم از این نداره که به خاطر رسیدن به خواسته و اهداف خودش، حتی یه سخنرانی رو که خیلی واضحه از میلیون ها نفر گوش کردن و برداره برعکس کنه و منتشر کنه. این به گمان من ارزشش از نظر جهانی و همون چیزی که ما به عنوان روشنگری و افشاگری این حکومت میخوایم و به گمان من برای ماها مثبت و خوب هستش،
یعنی برای اپوزیسیون حکومت اسلامی، ماهیت این حکومت رو و فکر و رفتارش رو بیشتر نشون میده. ولی خود این اجلاس به گمان من حکومت اسلامی خب اهداف متعددی رو از برگزاری اجلاس پیش می برد. همین مسئله بزرگ نمایی که ما قدرت شو داریم چنین اجلاسی رو اداره بکنیم، همین که اصلا کشور ما ایزوله نیست، ببینید 120 کشور در واقع در این اجلاس شرکت می کنند، یا همون بحث دور زدن های تحریم ها یا مسئله هسته‌ای یا سوریه، این اهدافی رو که دنبال می کرد به هر حال مطرح کرده. و به گمان من جمهوری اسلامی موفق بوده در یه چیزی، و اون این که باز تونسته توی همچین مقطعی که دچار بحران و یه بلبشوی در خود جامعه هستش، تونسته باز برای مدتی اذهان عمومی رو در داخل کشور و خارج کشور از اصل قضایایی که برمیگرده به بحراناش منحرف بکنه. منتها اینا همه مسائل کوتاه مدته. در اساس جدا از این بهره برداری هایی که میکنه، از اون طرف هم میبینید که ماهیت خودشو چجوری در سطح بین المللی نشون میده. ضمن اینکه اشاره کردید به آقای ولایتی، واقعا ولایتی حق داره که به عنوان مشاور امور خارجی ولی فقیه هر جا که صحبت از حقوق بشر میشه واکنش نشون بده، چون واقعا خود ایشون به طور مستقیم میدونید که در نقض حقوق بشر موقعی که وزیر امور خارجه بود در کشتارها در خارج کشور و قتل‌های زنجیری اصلا ایشون حضور مستقیم داشت. درسته، بله. محکومیت حقوقی و قضایی داره در سطح جهانی. بله. بنابراین خب هیچ نباید برای ما غیر مترقبه نیست حرکات اینا، ولی خب به لحاظ بین المللی واقعیتش اینه که روشنگرانه است و حائز اهمیت. دکتر نقره کار، من با شما صحبت میکردم اشاره کردید که قرار یه سلسله سخنرانی هایی داشته باشید در واشنگتن و ویرجینیا، چیه مسئله شو؟ میشه توضیح بدید برای همین ما؟ با کمال میل. دو تا سخنرانی من در واشنگتن خواهم داشت، دوستان لطف کردن، 15 سپتامبر و 17 سپتامبر. 15 سپتامبر در واقع میدونید که این ماها ماه کشتار بزرگ سال 67 و در سر تا سر امریکا و کشورهای اروپایی و خارج کشور یادمانهای متعددی برای این عزیزان گرفته میشه. و خب سخنرانی من جلسه ای اصلا روز 15 سپتامبر در واشنگتن دی سی یادمان جان باختگان دهه 60 که یه جلسه مفصلی است، هم تئاتر است هم شعرخوانی هستش، آقای سمسام کشفی و حسام یوسفی شعرخوانی دارن، هم اجرای موسیقی هستش و من هم سخنران اون جلسه هستم به عنوان تحت عنوان کشتار دیگراندیشان و با اشاره به کشتار 67 صحبت خواهم کرد. و سخنرانی روز 17 یا بهتر بگم گفتگوی روز 17 هم کانون دوستداران فرهنگ هنر فرهنگ ایران گذاشتن در واشنگتن، که اونجا صحبت بر سر گفتگو بر سر روشنفکر ستیزی در میان ما ایرانیان و در ایران هست. این شماره که دادین 703-817-1651 شماره تلفن کانونی که در واشنگتن هست. بله. سپاسگزارم دکتر نقره‌کار عزیز، امیدوارم که تا هفته آینده باز بتوانیم راجع به مسائل مختلف صحبت بکنیم و با موفقیت این سخنرانی ها رو برگزار بکنیم. خیلی متشکرم. سپاسگزار از شما. خب همینان گرامی، به همینجا برنامه من به پایان رسید. تا برنامه آینده، خدا نگهدار. زنده باد آزادی. پاینده ایران.